سلام عزیزان. با کلمه مون چند تا اصطلاح براتون میگم. اصطلاح اول many moons ago به معنای خیلی وقت پیش هستش. جمله باهاش بسازیم. Many months ago I was a teacher. خیلی وقت پیش من یه معلم بودم. اصطلاح بعد Once in a blue moon یعنی به ندرت خیلی کم پیش میاد. جمله باهاش بسازیم. Once in a blue moon I drive یعنی من به ندرت رانندگی میکنم. و اصطلاح آخر که میخوام برای امروز بهتون یاد بدم چی باشه؟ Over the moon یعنی از خوشحالی پرواز کردن، خیلی خیلی خوشحال بودم. جمله بسازیم باهاش. I was over the moon when I learned to drive. من وقتی که یاد گرفتم رانندگی کنم خیلی خیلی خوشحال بودم.